الفوچهارو بسؤال پاشه بو به چکر دزدا حجاب هر یک خوش در جیاد به حساب قدرت و تعظیم و منت مرحمت هم سعادت هم کرامت منزلت هم هدایت هم نبوت رفعتا طاعتا یزدا شفاعت همتا هر یک وصاب و تعداد چند سال لعدد مسبار علمی لا یزال هر یک تسبیح که خاص و جدا دائما تسبیح خواندن بو خدا پاشه آوی تا چهار بار مزن و خدای لا زال و این سجن بار نسسان بار مرحمت بار قدرت بار عرفان نما چون جبار معرفت و هاتدار قدر جوار یا بیلها موقدر 100,000 و هم 4 و 20 الف هر یک بو یک نبی دل شکر پاشه و چکر شنوران امور جوهرک لیکن نظر او بود کر نصف اول دای چاوه حیبتی نصف لسان دای چاوه شفقتی نصف اول بو یبارو هر لوی نیج ترسو حیبتی قد نانوی هم گله آبار و کودا و دخان کو بو ارد و دخان بو آسمان نوی کادن چه کرنج چار چیز عرش و کرسی و قلم لوحی تمیز هات امر پادشاه لا یزال مالک الملک جلیل ذو الجلال یا قلم بنویس به امر پادشاه از چه بنویسم به فرمان یا اله قال اكتب لا اله الا انا هم محمد قاصد امر منا ساجد و بهشکر سن سالدی سرهلینا گودلای سیدی از دزانم لا اله الا توی او محمد هم بر اسمک بوی کشکه یا سلطان باجود و کرم پادشاه سرمده گوت یا قلم گر نبویا او محمد لوح و عرش منتینا نا وجود تاب فرش جمله احوال عالم بشکم بنویسی بوری و هشک بو قلم گرد ویتن هنج ناری بن نجات بعشق و شوقه کن ببجن الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين جمع کرم که سپیام مرحبای بخونن حرمت رسول اکرم علیه الصلاة والسلام جمله ذرات جهان و ندا کرنگازی پیک و قاتل مرحبا مرحبا ای سر فرقان مرحبا مرحبا ای درد درمان مرحبا مرحبا ای جان باقی مرحبا مرحبا اون شاق ساقی مرحبا مرحبا ای عالی سلطان مرحبا مرحبا ای کان عرفان مرحبا مرحبا ای شمس تابان مرحبا مرحبا ای جان جانان مرحبا مرحبا ای قرة العین خلیل مرحبا ای خاص محبوب جلیل مرحبا ای رحمة للعالمين مرحبا انت شفيع المذنبين مرحبا ای آفتاب بزوال مرحبا ای مایتاب لا یزال مرحبا ای بلبل باغ وصال مرحبا ای آشنای ذو الجلال
مرحبا ای نور خورشید خدا، مرحبا ای توج حقنا بجدا، مرحبا مطلوب عالم ارتوی، مرحبا اولاد هاشم هر توی، مرحبا ای نور حق را مظهری، مرحبا ای اولیاء را سروری، مرحبا هات شوان امتی، مرحبا هات مومن را دولتی، مرحبا ای بدر عالم یا منیر، مرحبا خلقی کثیر دستگیر، مرحبا سلطان جمله انبیا، مرحبا ای نور چشم اصفیا، گرد وطن هنج آگر بن خلاص، بعشق و شوق کن ببجن الصلاة والسلام، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين، الشفاعة يا رسول الله.